حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله. روزه و صحت. طب بشری امروز بعد از 14 قرن متوجه شد که روزه بسیاری از امراض را تداوی می کند و معالجه می نماید. بدین اساس در بسیاری از کشورها آغاز به تأسیس کلینیک های روزه‌داری نمودند. روزه نه تنها بر روح و روان و اخلاق انسان تأثیر می گذارد، بلکه موجب زیبایی جسمی انسان می گردد. طب قدیم هم در زیادتر از اوقات مریضان خویش را به امساک از پرخوری من نموده و به این امر معتقد بود که تقلیل در پرخوری مانع دفع بسیاری از امراض در وجود انسان می گردد. طب جدید هم بر این امر معتقد است که امساک و روزه در جلوگیری بسیاری از امراض مؤثر است، صرف نام آن را رژیم غذایی گذاشتند که ما مسلمانان آن را به روزه مسما نمودیم. دکتران روزه را یکی از بهترین عوامل صحتمندی بشری شمردند. یکی از دانشمندان فرانسوی میگوید روزه بهترین وسیله برای صحت و سلامتی وجود انسان به شمار می رود. روزه برای صحت انسان است. روزه برای استراحت معده و منظم کردن ترشحات معدوی و در نهایت برای منظم ساختن هاضمه مفید و مؤثر می باشد. روزه معالجه و تداوی است که از آن فقیر و سرمایه‌دار به طور مساویانه می تواند استفاده به عمل بیاورد. دکتر الکسیس کارل میگوید با روزه گرفتن قند در جگر میریزد و چربی هایی که در زیر پوست ذخیره شدند، پروتئین های عضلات و غده ها و سلول های کیسه صفرا آزاد شده به مصرف تغذیه میرسد. یکی از دانشمندان دیگر هم به این معتقد است که معالجه با روزه را به شستشوی اعشا تعبیر نموده و میگوید در آغاز روزه زبان انسان کمی سنگین و بو دارد که بعد از 3-4 روز بوی زبان برطرف می گردد، اسید اوریک ادرار کاهش می یابد و در نتیجه برای انسان روزه‌دار احساس سبکی و خوشی خارق العاده رخ می دهد و همه وجود انسان به سوی استراحت می رود. دکتر تومانیانس میگوید فواید بزرگ کمخوری و پرهیز از صرف غذاها در یک مدت کوتاه آن است که چون معده در طول مدت 11 ماه مرتب پر از غذا بوده و در مدت یک ماه روزه‌داری مواد غذایی شحم خود را دفع میکند و همینطور کیسه صفرا برای حل و هضم غذا مجبور است که مواد صفرای خود را مصرف کند. در مدت 30 روز ترشحات صفراوی را صرف در حل و هضم غذای باقی مانده و جمع شده در معده و مصرف می رسد. جهاز هاضمه بدن در نتیجه کمخوری استراحت نموده و به رفع خستگی می پردازد. روزه یعنی کم خوردن و کم نوشیدن در مدت معین از سال است و این بهترین راه برای سلامتی وجود انسان به شمار می دهد. طب قدیم هم و طب جدید بر اهمیت این امر صحه گذاشته است. روزه برای تداوی امراض جهاز هاضمه، کلیه، کبد یا کیسه صفرا که بسیاری از امراض این بخش را حتی با دواها نمیتوان معالجه کرد، میتوان آن را با روزه تداوی و معالجه نمود. روزه بهترین معالجه و تداوی برای امراض سوی هاضمه بوده است.
مرض مخصوص کبد یا کیسه صفرا که موجب یرقان یا زردی می گردد، بهترین معالجه آن همین روز است. بخاطر اینکه مرض زیادتر از اوقات به واسطه فعالیت بیش از حد کبد به وجود می آید و موجب خستگی کبد گردیده که به اثر آن کیسه صفرا از فعالیت می افتد و نمی تواند صفرا را از خون بگیرد. دکتر گویلپا می گوید تعداد زیادی از امراض روده که به اثر تخمیر غذا در روده ها به وجود می آید، نه به اثر دوا بلکه به اثر روزه برطرف می گردد. یکی از دانشمندان دیگر هم می افزاید که جسم در هنگام روزه به جای غذا از مواد داخلی استفاده کرده و آن را به مصرف می رساند که در نتیجه آن مواد فاضله و عفونی در جسم تجمع می کند و به حیث ریشه و خمیر بیماری مبدل می گردد و با گرفتن روزه از بین رفته و روزه عامل ریشه کن شدن تعداد زیادی از امراض به شمار می رود. دکتر الکسی سوفرین می گوید باید انسان جسم خود را با روزه از داخل پاک و نظیف کرد. دکتر کالو معتقد است هر انسان باید در ظرف یک سال مدت از خوردن غذای زیاد جلوگیری کند، زیرا تداوم روزمره غذا موجب رشد میکروب ها میگردد که با احتیاط و کمخوری میکروب ها در وجود انسان رو به ضعف و تقلیل میروند و بهترین معالجه در دفع میکروب ها در وجود انسان همان روزه است که در دین اسلام برای سلامتی وجود انسان واجب گردیده است. دکتر رو میگوید حتی بسیاری از امراض سفلیس را تنها میتوان با روزه و امساک تداوی کرد. بندک عالم فیزیولوژیست میگوید یک دوره روزه 31 روز است. در این مدت در ترکیب خون هیچ نوع اختلاط به هم نرسیده و آن نوری که بر برخی از روزداران ملاحظه می شود و آن حالت جوانی و نشاطی که برای روزداران رخ می دهد عامل همه آن روزه است. اوتو بوخنگر یکی از محققان مشهور جهان در عرصه طب میگوید اکثر امراض حاد و مزمن را می توان با وسیله روزه بهبود بخشید و یا حداقل از شدت آن کاست. وی میگوید در هنگام روزه جسم انسان همه مواد فاضله را جمع آوری نموده و به احراق آن می پردازد. نیروهای نوساز بدن به هنگام روزه فعال می گردد و به تصفیه و ترمیم بافت های بدن می پردازد. مدت 50 سال که از تأسیس کلینیک اوتو بوخنگر سپری می شود، بیشتر از 50,000 انسان در این مرکز صحی تنها با روزه تداوی و معالجه گردیدند. دکتر عبدالعزیز اسماعیل پاشا دانشمند مشهور مصری در حالات زائل برای معالجه از روزه استفاده نموده است. شماره 1. در مورد اضطرابات مزمن امعا هنگامی که مقرون با تخمیر مواد زلالیه و مواد نشایسته‌ای باشد، در این موقع روزه مخصوصا از جهت ننوشیدن آب میان دو خوراک و ایجاد فاصله طولانی نوبت‌های غذا علاج قطعی است و این خصوصیت در مورد ماه مبارک رمضان صدق کامل دارد. ب. هنگام زیاد شدن وزن که به اثر پرخوری و تقلیل حرکت به وجود می آید، روزه با رعایت اعتدال در غذا، افطاری و اکتفا به آب هنگام سحر نسبت به هر معالجه مفیدتر و موثرتر است. سوم، جلوگیری از امراض شکر. شماره 4، جلوگیری از فشار خون. شماره 5، جلوگیری از التهاب حاد و مزمن کلیه ها که مقرون با ترشح و تورم باشد. شماره 6، جلوگیری از امراض قلب که توأم با تورم باشد. شماره 7، جلوگیری از التهاب های مزمن مفاصل به خصوص که توأم با امراض چاقی باشد که اغلبا در بین زنان در سن 40 سالگی به وجود می آید. تجارب نشان داده است که با گرفتن روزه درجات این مرض نسبتاً با سایر معالجه های برقی، خونی و استعمال دواها و استعمال تکنیک های پیشرفته طب جدید در وجود انسان تقلیل و تخفیف می یابد.
دکتر کولولو میگوید چون تعداد امراض بیشتر گردیده است مجبور هستم همه انسان ها ام از فقیر و غنی را تداوی و معالجه که آن را پیامبر اسلام در جزیره العرب تشریح نموده و به نام روزه آن را مسما ساخته است.